در شهر وینا پایتخت استریا جان کری وزیر امور خارجه آمریکا و محمد جواد ظریف همتای ایرانی او همراه با کاترین اشتون مسئول امور خارجه اتحادیه اروپا سازش درباره برنامه‌های بحث برانگیز اتمی ایران را بررسی می‌کنند. طرف‌های مذاکرات گفتند که باید تا روز 24 نوامبر امسال سازشنامه نهایی درباره برنامه‌های اتمی ایران امضا شود، اما بنا به گزارش‌ها هنوز اختلافات عمیق نظر میان طرف‌ها وجود دارد. کشورهای غربی می‌خواهند ایران در عوض لغو تحریمات بین المللی فعالیت‌های غنیسازی اورانیوم را محدود کند. درباره ملاقات جان کری و محمد جواد ظریف صحبتی داشتم با همکارم از رادیوی فردا قدرت شهیدی. قدرت، ملاقات جان کری و محمد جواد ظریف از کدام جهت مهم است؟ ملاقات آقای ظریف، جان کری وزیر خارجه آمریکا و کاترین اشتون نماینده گروه 5+1 در مذاکرات هسته‌ای با ایران که ساعتی پیش شروع شد در وین از این جهت مهمه که 6 هفته مونده به پایان مهلت تعیین شده برای ایران و گروه 5+1 به یک توافق نهایی برسن. چندین مسئله مهم باقی مونده که هنوز طرفین نتونستن بر سر اونها به توافق برسن. برخی از اون مسائل تکنیکی هست و برخیش هم سیاسی هست، از جمله مسئله سانتریفیوژها، تعداد و حجم تولید و حجم اورانیوم غنی شده که در ایران تولید میشه و از طرف ایران هم مهمترین مسئله تحریم ها هست که چگونه برداشته میشه و کی برداشته میشه. و اختلافاتی عمده نظر که گفته در بین طرف‌ها وجود دارد کدام هایند؟ یکی از مهمترین اختلافاتی که در چند ماه اخیر مطرح شده بین گروه 5+1 5+1 و ایران تعداد سانتریفیوژ ها، حجم و میزان اورانیوم غنی شده در ایران هست که کشورهای غربی خواهان این هستند که ایران تعداد دستگاه‌های سانتریفیوژ خودش رو کاهش بده، ولی ایران مقاومت میکنه در مقابل این درخواست کشورهای به ویژه غربی. مسئله دیگه هستش که ایران خواهان برداشتن تمام تحریم ها از جانب آمریکا، اتحادیه اروپا و سازمان ملل هستش و بحث اساسی این هست که این تحریم ها چگونه برداشته بشه، چه نوع تحریم هایی برداشته بشه و مدت زمانش هست. یکی دیگه از مسائل مهم که هنوز طرفین اختلاف دارن بر سرش، اختلافات اساسی دارن، مدت زمان توافق نهایی هسته‌ای هست که غربی ها طرفدار این موضوع هستن که مدت زمان 15 تا 20 سال باشه، ولی ایران مدت زمان کمتری رو پیشنهاد کرده. امیدواری های هست که ملاقات جان کری و محمد جواد ظریف نتیجه بدهد؟ طرفین به ویژه آقای جان کری وزیر خارجه آمریکا و محمد جواد ظریف وزیر خارجه ایران پیش از آغاز این دور از مذاکرات در ژنو اظهارات ضد و نقیضی کردند. یه عده در ایران گفتن، آقای ظریف خودش هم گفته که مشکلات و اختلافات زیادی هست و احتمال داره که در مدت 6 هفته‌ای که باقی مانده به مهلت نتونیم اینها رو به پایان برسونیم. ولی آقای کری اظهار امیدواری کرده که این مشکلات که عمده هم هست به گفته آقای کری بتونن حل بکنن در 6 هفته باقی مانده و یک توافقی برسن. ولی بیشتر تحلیلگرا بر این عقیده هستند که احتمال رسیدن به توافق به ویژه در زمینه‌های فنی و تکنیکی کم هست در 6 هفته‌ای که باقی مانده، ولی طرفین امروز هم تأکید کردند که سعی میکنن هرچه سریعتر و فشرده‌تر این جلسات رو برگزار بکنن که بتونن به نکات مهم مورد اختلاف پاسخ بدن و در جلسات آینده هم سر جزئیات بیشتر کار بکنن. تشکر. همکارم قدرت شهیدی از رادیوی فردا صحبت میکرد.